ترفند شماره 4. ما در این ترفند به یک خل دندون و یک خط چشم احتیاج داریم که من توی این ترفند از خط چشم کاسه ایم استفاده کردم. پس با هم بریم ببینیم. خل دندونم رو کاملا سیاه میکنم به این صورت و بعد به مستقیم و روبرو نگاه میکنم. خط چشمم رو میندازم و این ور. حالا اگه بخوام بالاشم بکشم باز مستقیم رو نگاه میکنم، از بالا وصلش میکنم و دوباره این ور. در نهایت این میشه بیس کارتون که به صورت قرینه در اومده. این مهمه. دوباره با استفاده از یک گراف که این میشه و خط چشمتون دقیقا توشو پر میکنید. همین. من پر میکنم برمیگردم. این شد از نتیجه ترفندهای مختلفمون. به امید دیدار دوباره‌تون.